سلام، من الان پارکینگ دانشگاهم اومده بودم برای کار فارغ التحصیلیم و حالا از سلف یه دونه از اینا گرفتم 3 در 1 که قیمتش 20 تومنه. یه دونه هم که بایکیت گرفتم. خب حالا میخوایم امتحان کنیم چجوری. البته من قبلش بازش کرده بودم با عرض معذرت. وکیوم شده کاملا. بعد درشو باز میکنی، انتهاش یه ورقه‌ایه که باز پلم شده مواد اونجا و یه قاشق تاشو روشه. حالا قاشق رو اگه بخوام نشونتون بدم، یک قاشق به این صورت تاشو توشه که اینجوری میکنی و میتونی موادتو هم بزنی. ببینیم مزهش چطوره. یکم رگه تلخی داره با اینکه 3 در 1. من تلخیجات اصلا دوست ندارم، یعنی قهوه‌ام اصلا دوست ندارم، ولی خب خوبه برای 20 تومن، خیلی خوبه نسبت به حالا کافه‌های گرون و اینا، خیلی خوبه.